با سلام و ادب خدمت همه علاقمندان و طرفداران فوتبال، به ویژه طرفداران و مخاطبان ویژه فوتبال سی. همیشه فوتبال داخلی را برای شما پوشش داده و من در خدمت استاد علی اسکر لعلی هستم. میشنویم از اینا در رابطه با بازی امروز. استاد، بازی را مطمئنا دیدین. بازی 8-1 باختیم به ازبکستان، تیم امید ما تقریبا ما را ناامید ساخت در شروع. ارزیابی شما از بازی چی بود امروز؟ سلام خدمت شما، خدمت علاقمندان فوتبال. بله، متاسفانه ما بسیار بد بازی کردیم، مخصوصا در نیمه دوم. در نیمه اول هم خوب نبودیم، بازی کاملا در اختیار ازبکستان بود. ما با یک حرکت تقریبا انفرادی تانستیم به گل برسیم، اما تمام کنترل بازی در دست ازبکستان بود. در نیمه دوم ما مشکلات ما زیادتر شد، چون در نیمه اول زیاد دویده بودیم، در نیمه دوم همون توانایی از اون رو نداشتیم که فشردگی که لازم بود در خط دفاع ایجاد کنیم. به مخاطر خلاها زیاد به وجود می آمد و از این خلاها ازبک ها تانستن بسیار خوب استفاده کنند. ما در آخرین دقایق نیمه اول به گل رسیدیم که بازی 2-1 شد، ولی رفتن به رخکن و دوباره که به زمین آمدن خیلی زود غافلگیر شدیم. یعنی اینقدر زود ما 3 گل دیگر رو دریافت کردیم که تیم کلن نمو شیرازه تیم از بین رفت. این فکر میکنین آیا تاکتیک های خاص مربی نمیتونست داخل رخکن بگه که حداقل در شروع اینقدر زود تیم نمیکشید از هم، خیلی زود گل دریافت کردیم به شروع نیمه دوم؟ من مطمئن هستم که آقای حسنی این موضوعات بویزد کرده بر بازیکنان، منتها ما باید کم واقع بینانه ببینیم که تیم ما توانایی از او را نداره که بتونه در مقابل ازبکستان تیم بسیار قوی است. من تا بازی 23 سالشان را تا آخر 90 دقیقه ندیده بودم، کوتاه دیده بودم، اما من امروز دیدم که اینا از توانایی زیاد برخوردار هستند، بسیار متنوع فوتبال میکنن، پاس‌های عمقی، پاس‌های جناحی همه ایشان بسیار به خوبی میرسه و حرکت بازیکنان، مسیر حرکت هر بازیکن معلوم میشه که از قبل تعیین شده است. در گوشه های میدان، در هر نقطه که توپ هست، اینا هر کدامش جایگیری خودم میفهم، برخلاف تیم ما که متاسفانه فاصله های بی جای زیاد تای می کردیم. بازیکنی که نزدیک به تو بود بر دفاع نمی آمد، بلکه یک بازیکنی که خیلی دورتر از او بود بر دفاع می آمد و بازیکنی که در نزدیک تو بود عقب نشینی می کرد. یک انسجام درست در خط دفاع نبود و می خاطر ما زیاد مجبور شدیم زیاد بدویم. بچه ها زیاد دویدن، متاسفانه اتو معلوم می شد که ما ساحه‌گیری که فوتبال مدرن است ساحه‌گیری نمی‌کنیم، بلکه نفرگیری می‌کنیم، که در نفرگیری چیز واضحه است که هیچ امکان نداره با فوتبال که فعلا با این تنوعی که در فوتبال در حرکت بازیکنان مثل تیم ازبکستان وجود داره نمی‌تونیم ما نفرگیری کنیم. به این خاطر ما بسیار خسته شده بودیم در نیمه اول و در نیمه دوم همین تمرکز لازمه که بازیکنان ذره داره تمرکز نداشتن. اصلا با شناختی که از تیم ازبکستان همه داشتین، قبل از نام صحبت های زیاد شده بود ازبکستان قهرمان دور قبل بود و همه میدونن که تیم زبردست بود، آیا تاکتیکی که آقای حسنی ریخته بود به مقابل تیم سخت به نظر شما تاکتیکی درست بود؟ سیستمی که ساخته بود و به حساب همون سیستم دفاعی که ما باید نتانستیم متاسفانه مو ریفز کنیم، از دید شما سیستمی که استاد ریخته بود درست بود؟ مشکلات داشت یا چی رفت؟ خب من فکر میکنم که ظاهر حسنی واقع بینانه با چیزایی که در دست داشت با همون داخل میدان شده بود و با همون تکتیکی که لازم بود با همون تکتیک داخل میدان شده بود. یعنی کوشش کرده بود که از یک دفاع مستحکم در خط حمله بر ضد حمله بپردازه، که ما این توانایی رو بچه های ما نداشت. نمیدانم که آیا در تمرینات هم این کارا شده بود که چگونه از یک دفاع مستحکم به صورت انفجاری و
جلو زده حمله به زده حمله میپردازه میره نمیفهمه چون از نزدیک نمیدانه. من ما از صحبت هایی که با رسانه ها داشتم تو استنباط کرده بودم که میخواست دفاع یک فشردگی در دفاع داشته باشه، از فشردگی که وقتی که توپ تصاحب میکنیم به صورت انفجاری به صورت سرعت به صورت زیاد به پیشروی حمله کنن و زده حمله همه توانایی بازیکنان ما رو ما باید ببینیم که نمیتونستن از همو پاسایی که لازم بود در وقتی که توپ تصاحب میکنی در دفاع باید پاس دقیق در نقطه دقیق بیاید که پیش از پیش تعیین شده است. تمام این حرکات است که اتوماتیزم شده در تیم چندین بار کار شده و بچه ها جای گیری خودم میفهمن باید تو پاس هم دقیق بیاید و پاس ها دقیق بسیار خیلی دقیق باشه در زده حمله که متاسفانه دقت در پاس ها دیده نمیشد. ما بسیار زود توپ می باختیم دوباره و زیر فشار می آمدیم. اسباب دیدتون از این تیم چی هست به نظرتان با مقابل دو حریف دیگه که داریم؟ با وصف این که چهار تیم از تیمای دوم تیمای برتر دوم صعود میکنن مشکل خیلی و فکر میکنم پیچیده تر شد با این همه گل که ما دریافت کردیم در دو بازی دیگر. آیا ما میتونیم امیدوار باشیم که حداقل جز تیمای دوم صعود بکنیم؟ نه خیلی من هیچ امید از این تیم ندارم به خاطر که تیم با مشکلات زیادی روبروست. گناه بچه هایی که در زمین فوتبال میکنن اصلا نیست چون زمان کامادگی نداشته باشه. اکثر بچه ها در داخل کشور فوتبال میکنن و شما از فوتبال داخل کشور میفهمین که چقدر مشکل داره. پول نیست، من نیست، زمین فوتبال نیست، لیگ نیست، این چیزی که بگویی که یک فدراسیون فوتبال باید داشته باشه، کلاب ها باید داشته باشه، هیچ چیزی به صورت معیاریش در داخل افغانستان نیست و این سبب شده که بازیکنان متکی به خود باشن، خود برسانن و اکثر بازیکنان خود جوش تربیت شدن، خودشان با تاندازه با کارهای کلاب هایشان چیز تربیت شدن آموزش دیدن که کفایت نمیکنه در فوتبال امروز کفایت نمیکنه. من هیچ گونه امیدی ندارم که ما در مقابل ایران بتونیم بازی را به تساوی بکشانیم و در مقابل اگه ما بخوایم که با ایران مثلا مساوی کنیم با هنگ کنگ ببریم، یعنی 4 امتیاز داریم، با 4 امتیاز من فکر نمیکنم با 4 امتیاز ما از جمله تیم های برتر دوم باشیم، اقلا 6 یا 5 امتیاز ما ضرورت داشتیم که داشته باشیم تا به دور دوم یا جمله تیم برتر باشیم برتر دوم. تشکر استاد از اینکه وقت گذاشتین صحبت کردن. انشالله که حداقل نتیجه مطلوب بگیرین، حداقل نتایج قابل قبول باشه و تیم امید ما حداقل سرفراز باشن، بچه ها زحمت بکشن. تشکر که وقت گذاشتین استاد. خواهش میکنم. من امیدوار هستم که از این تجربه استفاده کنیم در مسابقات المپیک. ما چون بعد از این مسابقات المپیک با همین تیم در پیش روز که سه بازیکن از تیم ملی هم داخل تیم شما که میتونه یک تیم بهتر باشه. امیدواریم حداقل این یک تجربه باشه برای المپیک، حداقل نتایج قابل قبول به المپیک بگیریم. تشکر از اینکه وسط وقت گذاشته. خواهش میکنم. خوشحال شدم. ان شاء الله موفق باشین با تیم فوتبال ما. زنده باشین. شب خوش.